همسرم که فوت کرد با 2 تا بچه مونده بودم. این حساب داشتی؟ دوغش در نیاد دوباره این؟ نه پیازم بیارم؟ پیاز نه. بادم یونا رو بیارم؟ سلام پیشی. شما هرچی خودتون به سلام میبینید یه ادیتشون پستش رو عقب آماده که میشن میرم توی دویت فریز میشن. سیب زمینی ها چند قیمت ساندویچ؟ با تو رایگان 220. یه ساندویچ کنم حتما. خب سبزی باشه یا پوتت؟ دونش لطفاً مبلغ خود
اینو نمیده دیگه بشین اونجا وسط درست کنه دیگه. مرسی از خریدت و انرژی فوق‌العاده خوبه. ممنون. خداحافظ. خسته نباشی. احوال شما خوبی؟ مرسی ممنون. چه به موقع رسیدی ها؟ مرسی ممنون. قهوه هم دارم میکنم. شما گرم. قربون شما. کتلت داری؟ هم کتلت داریم هم کوکو سبزی. کتلت ممنون میشم. قهوه چی؟ قهوه نه بعد از کتلت. دستتون خب درد کنه. مرسی. آره راست حقیقتش کار نبود دیگه، الان یه کاری به پستمون خورد اومدیم اینجا. همین بازار. بازار ما هم یه مقداری نوساناتش بیشتر از قبل شده. سبزی نه. بریزم. نه دوست داری؟ نه سبزی نریزم. نه ممنون. و سس سفید؟ یک کم. خط. مرسی. خواهش. نوشیدنی خنک چی داری؟ دوغ رایگان هر چقدر که دلت میخواد. واقعا؟ هر چقدر که دوست داری. دم شما آپشن جدیدمونه. دست شما در خواهش میکنم. اینم از این. من که اینجا دارم زندگی میکنم تو خونه خودم زندگی نمیکنم. اونجا فقط شب میرم میخوابم. دقیقاً. دونو یا یه نون؟ نه یه نون. یه نون بده، همه رو یه نون بده. بله حتما حاجه. دست بخور ولی عالیه. سلام. من مشتری دارم. خوبی؟ خیلی وقت پیشم شما رو زیارت نکردم. سلامت باشید. این سس چیه جسارت؟ یه دونش باربیکیوه، اینم که سفیده. بوی عطر غذاشون کل غذا رو بود. آره بانوی هنرمند. به اتفاق دوستان اومدیم اینجا. نه خواهش میکنم. 15 خرداد. 15 خرداد. یکم جلوتر از پله های نوروزخان. جلوتر از پله های نوروزخان. نقش حسام السلطنه بانک ملت. دو تا ساندویچ چقدر میشه؟ دونه 220 آقا خدمته. بهتره. آش کشک خلاص دیگه نهایتا. این حساب داشتی یا تفکر
بخوام بیام واسه این کارهای زیادی رو تجربه کردم. یکی به آخر موندهش کار با ماشین بود، مسافرکشی بود که کار راضی کننده ای نبود برای من، با توجه به اینکه مدل ماشینم هم خب خیلی پایینه و خرجش هم خیلی زیاد بود و همش عین این بود که دارم میچرخم دور خودم. تا اینجا که من تقریبا 6-7 سال با ماشین کار کردم. خب با توجه به علاقه ایم که به کارهای مکانیک دارم، کارهای فنی، یه تایمی هم توی بوستر سازی کار کردم، دقیقاً روی کار ترمز. ABS تعمیر میکردم و بوستر باز میکردم، لنت عوض میکردم و کار فوق العاده دوست داشتنی هم بود. رفتم سراغ کار قهوه. پشت در مغازه یکی از آشناها میز و گذاشتم و شروع کردم. مشتریا که می اومدن غیر از اینکه میخواستن قهوه بخورن به من گفتن خب چرا عدسی نمیاری؟ مثلا تایم صبح بود. آوردم و بعدشم کوکو سبزی درست کردم. دیدم انگار با کوکو سبزی بیشتر راغبم. قهوه رو گذاشتیم کنار. کلا اومدیم تو کار غذا. اونم غذاهای نونی، کوکو، کتلت. وای خدا چقدر گرمم شد. دیگه نمیتونم. قبلا کار تولید پوشاکم انجام میدادم، یه چیزی هولوش 6-7 سال و توی بازار خیلی می اومدم. حالا میخوام بیام توی بازار کنار پیاده رو بایستم و محصولی رو ارائه بدم که هیچ شباهتی با کار قبلیم نداره. خودم هم یک جایگاه دیگه ای دارم. خیلی ترسناک بود، مثل یه دنیای مه‌آلود بود که نمیدونستم دقیقاً پامو بعد کجا بذارم، که تنها چیزی که تونست منو نگه داره استقرار بود و استقامت و اون نیاز به پول و امرار معاش. کار تولید مانتو رو با چند تا خانم سرپرست خانواده که شروع کردم ورشکست که شدم، برای اومدن توی این کار اول خودم شروع کردم به پخت و پز، ولی واقعا شدنی نیست. خیلی کار سخت و سنگینی، نمیشه که هم آشپزی کنی هم بیای اینجا فروش رو داشته باشی یا سر پا بایستی. دوباره برگشتم سمت خود همون خانوم ها و ازشون کمک گرفتم. حالا اونا آشپزی میکنن، من از اونا میخرم میارم اینجا میفروشم. با توجه به اینکه من کارتخوان هم نداشتم رسیدم به این پس دیواری. آقایی بود اینجا کفاش بود و اینجا هم یه دونه ATM هست، بانک ملت. دیدم برای منی که کارتخوان ندارم این ATM گزینه خیلی خوبیه. یا 6-7 ماه که گذشت این آقا که اینجا بود، حسین آقا، فوت کرد و من یه مقدار باز یه 2 متر اومدم این برتر و الان دقیقاً جای حسین آقا هستم. یقین دارم حسین آقا اینجا رو واسه من گرفته بود که من بیام، چون بعد از اینکه من کاملا جا افتادم ایشون فوت کرد. مخالفت ها از بیرون بود ولی من به همش غلبه کردم چون چاره ای نداشتم. کلا من از بچگی قوی بزرگ شدم و روی پای خودم ایستادم تا اینجا که رسیدم و هر آنچه هم که انجام دادم به قول معروف گفتنی ارتش 1 نفره بودم. خودم به تنهایی انجام دادم. 15 سالم که بود برای فرار از دست زن پدر زود ازدواج کردم، ولی این ازدواج کردم باعث نشد که من رکود پیدا بکنم توی زندگی و فقط بشم زن زندگی و یه خونه رو بخوام بچرخونم. اصلا این روح منو اقناع نمی‌کرد. شروع کردم به ادامه تحصیل، درسمو خوندم، مدرک کامپیوترمو گرفتم و بعد مدرک فیلمسازیمو گرفتم. همسرم که فوت کرد با 2 تا بچه مونده بودم ولی باز دست از فعالیت بر نداشتم. مدرک خیاطی، گرلاوین، کارهای زیادی رو تجربه داشتم. من حتی نقاشی ساختمونم انجام دادم. یه وقتا هست از سرما اشک در میاد، این موقع از گرما بیحال میشی، کما اینکه من چندین بار اینجا افتادم بیحالم شدم. ولی خب دیگه مسئله استقرار دیگه، باید پول در بیاری. خسته باشی، بیمار باشی، گرم باشه، سرد باشه، هر چی که باشه تو باید بجنگی. چاره جز این نیست. کنار خیابون واقعا تمامش چالشه، همش چالش. خیلی خسته میشم، دلم میخواد رها کنم، اصلا با لگد بکوبم زیر این میز برم، ولی نمیشه. خستم، دلم میخواد تو خونه بخوابم، اصلا نیام سر کار، ولی واقعا نمیشه. یعنی تو هر شرایطی شده سینه خیزم شده باید بیام و همونطورم برگردم، چون جز خودم کسی نیست که کمک بکنه از نظر مالی. چقدر دلم دوچرخه سواری میخواد، واقعا برام مهیا نمیشه. حتی رفتن به یک پارک برای من شده یه حسرت.
با اینکه عضو فدراسیون کوهنوردی بودم اصلا یادم نیست آخرین بار کی رفتم کوه. و اینا که میان با دوچرخه تو پیاده رو رد میشن من با حسرت نگاه میکنم که چجور دارن رکاب میزنن، چون اینم برای من دیگه میسر نیست، فقط کار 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 کار. باور کنین دلم چند روز استراحت میخواد بدون اینکه دلم شور قسط و اجاره خونه و خرجای دیگر رو بزنه. واقعا دلم استراحت میخواد، سفر دلم میخواد. دارکترین تایمی که توی زندگی کردم زمانی بود که با ماشین مسافرکشی میکردم. ماشینی که دائما خرج تراشی میکرد، از پس هزینه هاش بر نمی اومدم، گاهن حتی پول بنزینم نداشتم. خیلی دلم میخواست پسرم بره ناسا. بزرگترین آرزوم این بود که کارمند ناسا بشه و دخترم هم یه حقوقدان بزرگ بشه و از خانومایی که مثل مادرش هستن و حقشون ضایع شده دفاع بکنه و بچه هایی که شبیه خودشون پدراشون مردن و به خاطر مسائل ارثیه توی دردسر افتادن. گشنش عصره. خیلی هم عالی. 2 تا نون باشه، اون یکی هم که احتمالا یه نون است. درسته؟ دیگه این موقع که میشه اصلا دیگه انرژی ندارم، خسته و کوفتم و تازه باز یه بخشی از کارم هم الان شروع میشه، مثل بستن لوازم و بار زدن و بردن خونه و شستن ظرف و ظروف کثیف و آماده کردن برای فردا. و این داستان هر روز صبح و عصر تکرار میشه.